وقت بخیر و خوش برگشتید به چنل خودتون. من هنا هستم، تاروت ریدر شما، و با فالی در خدمت شما هستیم که هم درخواست شده هم طرفداران ویژه‌ای داره. هم در مورد اعترافات مشروق برای شما ببینیم در این دو دسته کارت مجزا، هم با هم ببینیم که اگر در حال حاضر در این ارتباط احساسی بمونید خوبه، از کارت های اوراکل روح طبیعت با همین رو ببینیم، یا اینکه اگر از این ارتباط فاصله بگیرید خوب هست. این فال رو در حال حاضر داریم. پس قبل از هر اتفاقی سابسکرایب چنل و لایک ویدیو رو فراموش نکنید تا انرژی خوب خودتون توی فال های خودتون هم جای بگیرن. و بعد بریم به سراغ دست کارت ها. شماره 1 انتخابی و شماره 2 اول شروع کنیم دک و دست کارت اولیه رو، تا زمانی که این کارت ها رو برای این ارتباط شما، برای این کانکشن شما بول میزنم. لطفاً در مورد این فرد نیت رو تمرکز کنید، اعترافاتی که میخواید از این فرد بدونید رو روش فکر کنید تا ببینیم که برگه ها چه چیزی رو به ما نشون میدن. همونطور که میدونید فال های گروهی برای همگان اتفاق نمیافتند، به خاطر اینکه نمیتونن روی همه صدق کنن یا رزونیت کنن. برای همین اگر شما میخواید فال فردی و شخصی دقیق تری داشته باشید، لینک های ارتباط با ما زیر همین ویدیو در بخش توضیحات و دسکریپشن قرار گرفته. خب اول از همه شروع این فال رو اینطور بریم که با هم ببینیم احساسات فرد مقابل شما، علایقش یا افکارش در مورد شما چطور هست. از گذشته به حال با همین موضوع رو بررسی کنیم. اول از همه علایقی که فرد عاطفی نسبت به شما داشتن میشه گفت همیشه یک چیز نسبی بوده. یعنی هیچ وقت در مورد علایق و احساسات یک احساس واقعی، یک دوست داشتن حقیقی، یک حسی که بخواد مثلا عاشقانه باشه از سمت این فرد نبوده. یه وقتای اعضای خانواده روش تاثیر گذاشتن و حس کرده که خب شاید این ارتباط درست نباشه. یه وقتای آدم‌هایی که در کنارش هستن روش تاثیرگذار بودن و در کل انگار در مورد احساساتش توی این ارتباط یا اونطوری که میبایست علاقه عمیق نداشته، یا اونطوری که شما این فرد رو دوست دارید، براش ارزش قائلید، انرژی خوبی براش میتونید داشته باشید، از سمت این فرد نبوده. حتی شاید طی وعده زمانی 2 دوره گذشته مثل 2 ماه قبلی یا در خود برج 2 به این ور، یعنی از تورس و اردیبهشت به این ور، بدقولی‌های زیادی ازش دیده باشید، به خاطر اینکه حس‌های فرد عاطفی شما اونقدر احساسات عمیق نیستن. همیشه حس میکنه راه دیگری براش بهتره، همیشه حس میکنه احساس دیگری براش میتونه مساعدتر باشه، همیشه در حال مقایسه کردن هست و مثلا اینکه فقط بخواد بسنده کنه روی احساسات این ارتباط، انگار اینطور نیست. با هر موج جدیدی، با هر فرد جدیدی، با هر انرژی تازه‌ای که در زندگیش قرار میگیره، انگار حس این فرد هم تغییر میکنه. افکاری که در مورد خود شما داره یکی از برگه های بنفیت و سوده. منظور از این برگه این هست که یا شما با حضورتون در زندگی این فرد عاطفی باعث شدید که انرژی های خوبی در زندگیش، مثل خوششانسی، مثل پول، مثل ثروت، یا مثلا اگه جزء دست روابطی هست که این فرد شکست خورده بود، شما تحمل کردید باهاش و الان به قدرتی، الان به چیزی رسیده، فکرش اینطوریه که خب این آدم رو اگر داشته باشم، این ارتباط رو اگر داشته باشم، ارتباطی که همیشه برای من میتونه خوششانسی به وجود بیاره، میتونه برای من سود داشته باشه، میتونه انرژی خوبی داشته باشه. ولی فکرهاش مثلا اینطوری نیست که بخواد این ارتباط رو پایدار کنه، قوی کنه، بیس و اساسش رو اونطوری که شما دوست دارید با یک وفاداری، فداکاری و یا ماندگاری بخواد برای شما ایجاد کنه. از همه مهمتر همیشه به این فکر میکنه که خب یه روزی من اون دینی که به گردن این ارتباط دارم رو پرداخت میکنم، یه روزی اون قولی که مثلا در مورد کمکی، پولی، ثروتی، مالی، در مورد این مسئله یا کاری اگر گفته باشم و انجام میدم و بالاخره میتونم از این ارتباط دور شم. ولی انگار مدام درگیر عذاب وجدان هست، انگار مدام درگیر نگرانی هست که الان چنین کارتی بوده. از همه مهمتر یکی از کارتایی است که نشون داده انگار شخصیت مقابل شما به سادگی تصمیماتشون رو تغییر میدن. یعنی الان میبینیم که از گذشته همچین فکری توی ذهنشه، ولی شاید خیلی زود تغییر کنه. الان میبینیم که داره فکر میکنه خب این رابطه برای من مثبته، زندگیمو جمع جور کرده، شاید حتی اطرافیانم احترام بیشتری به من میگذارن، شاید آدم‌ها بیشتر روی من حساب میکنن، ولی باز هم داره فکر میکنه که خب شاید شرایط تغییر کنه، نظر منم عوض میشه. دیدید بعضی زمانی که خیلی همه چیز خوبه، شرایط خوبه، یه سری قولای بزرگ میدن. زمانی که تغییری توی اون شرایط ایجاد میشه میگن که خب
الان دیگه وقتش نیست، الان نمیتونم اون رو انجام بدم. برگه های بنفیت هستن، سود هستن. شما برای این ارتباط سودآور هستید، شما برای این رابطه به خصوص اگر یا یک رسمیتی در اون هست یا قدمتی در اون هست، چون کارتای پنتاکلز هستن، به ویژه برای این قضیه هست که همیشه شما جمع جور کننده این رابطه بودید، ستون اصلی این ارتباط بودید. در شاید ناراحت کننده ترین یا به هم ریخته ترین شرایط در کنار این فرد بودید که حالا چنین برگه‌ای هست. با هم ببینیم که جدای از همه این مسائل چه اعترافات بازگو نشده فرد عاطفی شما دارن. اولا در مورد یک چیزی مقصر بودن در حالی که اون رو به گردن شما انداختن. این یعنی یک بارقه‌ای از یک نارسیسیست بودن و خودشیفته بودن. یعنی اعترافی که این فرد داره اینه که من میدونم اشتباه کردم، من میدونم باعث ناراحتی شدم، من میدونم که منم که دارم این ارتباط رو خراب میکنم ولی چیزی نمیگم. این به عنوان یک اعترافه و کم کم داره اذیتش میکنه، به خصوص ظرف وعده‌های زمانی باد. حالا وعده بادی که الان شروع شده خرداد هست یا منظور تا مهر ماه هست. این عذاب وجدانه رو از سمت این فرد میبینیم. دوم، یک گزینه دیگری هست که 7 دوره قبلی باش مراوداتی داشته، مثل ارتباطی، تماسی و یا کانکشنی، و اون رابطه رو به شما نگفته. حالا شاید 7 ماه قبل بوده، شاید آخرین برج 7 سال قبل بوده. گفتم تو این ارتباط شبیه به یک ارتباط قدیمی هست، شبیه به یک ارتباطی که شما خیلی وقت توی زندگیش هستید و یکی از کارتایی است که در این زمینه هم اعترافی گفته نشده. پس بدونید بابت اینکه خودش میدونه لجبازه، مغروره و یا اینکه آدمی هست که اذیت میکنه، واقعا یه موقع‌های شما رو ناراحت میکنه، اینا رو میفهمه. ولی زمانی که به روش آوردید و بهش گفتید که تو با اون کارت من ناراحت کردی، گفته ناراحت شدی، من اصلا قصدم این نبوده. چرا؟ شاید یه جاهایی برای این که تو حال خودش باشه، به کارهای خودش برسه، به گزینه دیگری برسه، رفتاری با شما داشته که اصلا لایق و شایسته اون نبودید. شما خیلی باید بالاتر با شما برخورد می‌شده، رفتار می‌شده. باید بدونید که این اعتراف‌ها رو به عنوان یک مسئله پنهانی می‌بینیم. البته در مورد اینکه هرگز در این ارتباط شاید عاشق نبوده بلکه نیاز داشته هم چیزهایی رو نگفته. دوست داره بعداً بگه، ولی الان فکر می‌کنه اگر که بگه شاید به نوعی این فرد رو تنها بذارید، چون شما اون آدم قویه بودید. الان شاید این آدم قوی باشه ولی شما اون آدمی بودید که اصل بیس و اساس این کانکشن، شاید حتی خودتون این رابطه رو شروع کرده بودید و پیشنهاد داده بودید که الان در این کارت ها دیده شدن. اما در بخش پایانی این فال، جدای از برگه های اوراکل، با هم ببینیم که انتظار این فرد از شما چه چیزی هست و کلا هم انتخاب های آیندهش چه چیزی هست. به عنوان انتظار داره که هر اشتباهی که میکنه بخشیده بشه. به عنوان انتظار داره که شما خیلی به این فرد بسنده نکنید، برید به سراغ زندگی خودتون، ولی زمانی که این فرد میخواد باشید. چرا؟ چون برگه بازگشت است. یعنی زمانی که نیاز داره شما باشید، ولی زمانی که شما به این فرد نیاز دارید ممکنه نباشه و انگار دوست داره انرژیتون رو جای دیگه هزینه کنید، صرف کنید یا خرج کنید. اینا یک معنی دیگری هم دارن. انگار شما در ابتدای ارتباط آدم خیلی قوی بودید، ولی به خاطر اینکه قدرت و انرژی خودتون رو برای این فرد گذاشتید، خیلی از کارهای خودتون رو رها کردید. الان فرد عاطفی شما انتظار داره که شما برید به سراغ همون کارها، دوباره برگردید به سراغ همون کارها. حتی شاید کلا احساس و ذهنیت این فرد هم تغییر کنه ها، ولی چون هنوز اتفاق نیفتاده بعدش دیده نمیشه. ولی بدونید انتظاری که از شما داره اینه برید به سراغ اون پلن و نقشه‌ای که می‌خواستید، مهاجرتی که می‌خواستید، نقل مکانی که می‌خواستید، هر آن چیزی که شما رو شما می‌کرده ولی شاید به خاطر این آدم کنارش گذاشتید. انگار انتظارش از شما اینه که زندگی خودتون رو بسازید و خیلی شاید به این آدم بسنده نکنید. در نهایت می‌بینیم در وعده‌های زمانی نهم از این ارتباط فاصله گرفتن رو، نسبت به این ارتباط دور شدن رو. انگار شخصیت مقابل شما در وعده زمانی 9 گانه‌ای از این ارتباط دور میشه و اول بهانه خانواده میاره و بعد بهانه پول میاره. هر دوی اونها غیر واقعی هستن. شاید به خاطر تاثیر فرد و یا افراد دیگری باشه، یعنی انتخاب گزینه دیگری که میدونه اگر بگه با برخوردهای از سمت شما مواجه میشه که شاید واقعا شما این بار خوردش کنید. بنابراین در نهایت هم میبینیم که فعلا با این چرخه حال حاضر این فرد در وعده یا ساجیتاریوس آذر پیش رو یا 9 ماه از حالا قصد داره که از این رابطه فاصله بگیره. با هم از کارت های اوراکل روح طبیعت ببینیم که خب برگه به شما چه پیشنهادی میده. پیشنهاد میده که مثلا خودتون رو عوض کنید تا این آدمی که نسبتا خودشیفته و خودرأی هست بخواد تغییری داشته باشه، یا نه پیشنهاد میده که از این فرد جدا بشید و خود اصلیتون باشید.
در وهله اول باید بدونید که اگر شما میخواید تغییر کنید، شاید این آدم احساسی شما اون آدمی نباشه که کنار شما بمونه. چرا؟ به خاطر اینکه همیشه به دنبال درمان در جای دیگری هست، به دنبال تفریح در جای دیگری هست، به دنبال حس و حال بهتری داشتن هست، یا انگار همیشه یک حس پوچی رو در این ارتباط خواهد داشت و این احساس پوچی باعث میشه که اگر شما بخواید توی این ارتباط بمونید، شما هم همون حس پوچی رو، افسردگی رو، ناراحتی رو بگیرید. در ازا باید بدونید که اگر از این ارتباط دور بشید، اولش تا اولین وعده خاک، حالا شاید اولین وعده خاک شهریور باشه یا دیماه باشه، تا اولین وعده خاک استرس دارید، نگرانی دارید یا تصور میکنید که اشتباه کردید، ولی بعد از اون با آدمی برخورد میکنید که خودش عضو متولدین آب هست، چون این دو کارت مربوط به متولدین آب بوده. شخصیتی که میتونه جزء متولدین تیر و آبان و اسفند باشه و اون آدم احساسی هست، آدمی هست که اون لیاقتی که شما واقعا دارید رو بهتون نشون میده. یعنی بعد از این وعده های گفته شده که شما از استرس ها و نگرانی ها بیرون اومدید و تصور کردید یک تصمیم نادرسته، انگار شخصیت جدیدی به زندگی شما حضوری داره. اختلاف سنی 56 ساله رو میبینیم در مورد این فرد تازه وارد و میتونه شخصیتی باشه که هم سرمایه گذاری بزرگی داره، هم شراکت ها و همکارانی داره، هم فردی هست که آدمی است که توی جمع بسیار آدم شوخی است ولی در ازا بسیار دلسوزه، یعنی همه چیز رو شوخی نمیگیره. بدین شکل شامل تفاسیر این کارت ها هستن. پس موندن شما در این ارتباط چندان برگه های خوبی رو نشون نداده، در حالی که رفتن شما شاید سخت باشه، جدا شدن از این ارتباط شاید کمی سخت باشه، اما بدونید که اون چیزی که شما میخواید بعداً انجام میشه. یعنی آدمی که شما رو درک کنه، قدر و لیاقت کارها و ارزش گذاری شما رو به درستی بدونه. بدین شکل از دک و دست کارت ابتدایی بوده. بریم به سراغ دست کارت شماره 2 و تا زمانی که این برگه ها رو در مورد اعترافات این فرد عاطفی حال حاضر شما بر میزنم، لطفاً نیت و تمرکز کنید. خب با هم ببینیم که برای شما عزیزان چه چیزی پیش رو خواهد بود. اول هم این فال رو از اونجایی شروع کنیم که ببینیم این فرد احساسی مد نظر شما، علایقش، احساساتش یا دوست داشتنهاش در مورد شما چه چیزی هست و بعد از اون با هم ببینیم که افکارش در خصوص شما چه چیزی هست. اول از همه احساسات این فرد رو احساسات مثبتی میبینیم، به خاطر اینکه زمانی که این آدم تمام زندگیش رو برای افراد دیگری، برای گزینه دیگری یا برای مسائل دیگری فدا کرده بوده، انگار شما حضوری داشتید و باعث شدید که این فرد بفهمه که هنوز کائنات داره بهش توجه میکنه، هنوز انرژی های مثبتی وجود دارن که میتونه روی اونها حساب کنه و در ابتدا شاید حسهاش اونقدر قوی نبوده، ولی بعد از 4 دوره، شاید 4 ماه اولیه، شاید 4 فصل اولیه، انگار احساساتش قوی تر شده. شاید اون اول ناامید بوده، شاید اون ابتدا مثلا حواس پرتی رو ازش دیدید یا یه سری رفتارهای ضد و نقیض ازش دیدید، اون به خاطر مشکلات قدیمی هست که در زندگیش وجود داشته، ولی با حضور شما احساس خوب رو، دوست داشته شدن رو یا قدر و ارزش احساسات رو متوجه شده. برای همین هست که برگه نشون دهنده علاقه هست. علاقه ای رو میبینیم که از شما وفاداری دیده و خودش حاضره که فداکاری کنه. شما باعث قدرت در زندگی شخصیت مقابلتون شدید، چون از برگه های سود رو میبینیم، یا باعث شدید از جاش بلند بشه، قدم بزرگی برداره، یا اصلا از یک محیط اشتباهی دور بشه، چه یک محیط کار بوده، چه یک خانواده منفی بوده، چه یک ارتباط سمی بوده و شما این سود رو براش داشتید و انگار میخواد این موضوع رو جبران کنه. چرا میخواد جبران کنه؟ چون کارت برگشت هست، یعنی برگشت دادن چیزی، دین چیزی رو پس دادن. یا یکی از کارتایی است که نشون داده انگار همون کاری که شما در زندگی این فرد انجام دادید رو توی فکرش هست که برای شما پیاده سازی کنه. حالا یک سری پلن و نقشه رو میبینیم از سمت این فرد به خاطر علاقه‌ای که ایجاد شده، یا انگار میخواد به شما بگه که بیا با هم مهاجرتی داشته باشیم، چون کارت ها رفتن و دور شدن و راحت شدن و خلاص شدن از این محیط منفی هست. یا منظور برگه این هست که خود این فرد میدونه که اگر در این محیط، حالا چه محیط کاره یا چه محیط زندگی، چه شهری هست که در اون هستید، چه کشوری هست که در اون هستید، این رو میدونه که اگر بخواد تو این محیط بمونه شاید نتونه این ارتباط رو به نقطه مثبتی برسونه. برای همین پلن ها و نقشه هایی که از سر دوست داشتن و یا از سر فداکاری برای شما میخواد بگه این هست. میخواد به شما پیشنهاد بده که حتی شما خودتون اول اقدام کنید یا با هم اقدام کنید و همه چیز رو پشت سر بگذارید، حتی شده به لحاظ ناگهانی، یک دفعه‌ای، چون برگه سادن بودن این موضوع رو میبینیم، به لحاظ ناگهانی حتی همه چیز رو کنار بگذارید برای اینکه برای این با هم بودن
تلاشی انجام بشه. این افکار رو توی ذهنش میبینیم. توی ذهنش اینطوری هست که با شرایط حال حاضر این رابطه از یه نقطه بالاتر نمیره، ولی اگه شرایط و محیط عوض بشه میتونه به یک نقطه بالاتری برسه، به اون چیزی برسه که تمامی خواسته ها، آرزوها، یک سری آرزوهای مشترک یا فانتزی ها شاید با هم صحبت کردید در موردش، این توی ذهنشه که اگر اون راه رو بریم این فانتزی ها میتونن انجام بشن. پس در مورد علاقه و احساس مثبت هست. شما فرد بسیار با ارزشی نسبت به زندگیشون هستید، نسبت به خودشون هستید و چون زندگیش رو باعث شدید که یک چرخه خوبی پیدا کنه، میخواد که حالا این فرد به خاطر شما تلاش کنه. شاید حتی جزء آدم‌هایی هست که اصلاً میخواسته زندگیش رو پایان بده، چون یکی از کارت‌های ناراحتی بزرگ رو میبینیم، آدم‌هایی که خیلی خیلی اذیتش کرده بودن ولی شما باعث شدید که این کار رو انجام نده. بریم به سراغ اعترافات بازگو نشده این فرد. اول از همه یکی از کارت‌هایی رو می‌بینیم که انگار یکی از دوستان خود شما به دنبال ارتباط گرفتن با ایشون بوده یا به نوعی شروع کرده انرژی دادن به این فرد، صحبت کردن و دلربایی از این فرد، ولی فرد عاطفی شما هنوز نگفته. نه به خاطر اینکه خوشش میاد از اون فرد، نه، چون تصور میکنه شما این دوستتون رو از دست میدید و نمیخواد باعث این بشه که شما دوستی رو از دست بدید. و جز اطرافیانتون اگر شخصیت خانومی هست که یا یک دوستی هست که جزء متولدین آتش هست، یعنی تحت تاثیر فروردین و مرداد به خصوص آذر هست، بدونید که این فرد شاید آدمی باشه که بخواد این رابطه رو به یک نقطه سستی برسونه یا حتی به شما بگه که ول کن بابا این رابطه، این آدم اصلا جنمش رو نداره، نمیدونم لیاقتش رو نداره، ممکن از این حرفا بزنه. مسئله دیگری که فرد عاطفی شما اعتراف نگفته هست، میزان علاقمندیش به شما هست. میزان دوست داشتن هایی که در این کارت میبینیم یه طوریه که انگار این فرد شما رو از همین حالا یا از همون ابتدا جز خانواده‌اش دونسته، نه مثلا خواهر یا برادر، نه، مثل عضوی از اعضای خانواده که باید به خاطرش فایتر باشه، باید به خاطرش نبرد کنه و جنگجو باشه. این موضوع رو میبینیم که به شما نگفته. فکر میکنه اگر بگه یا شما نظرتون عوض میشه یا شما خودتون تغییر میکنید یا این ارتباط به یک نقطه منفی میرسه، ولی بدونید علایق و احساسات و هیجاناتی که در مورد شما داره خیلی شاید بیشتر از چیزی باشه که ظاهر این فرد نشون میده. اصلا شاید جزء افرادی باشه که درونگراه و ساده نمیتونه این موضوع رو بروز بده، ولی بدونید درونش علاقمندی های خیلی بیشتر از مسائلی که شما دیدید نسبت به این فرد میتونن وجود داشته باشن. و در پایان از این برگه ها با هم ببینیم که خب از شما چه انتظاری داره، انتظار مهمش از شما چیه و در نهایت تصمیم خودش چیه. انتظارش از شما اینه که اول از همه به سمت دعا و طلسم و موضوعات دارکنس نرید، حتی اگر یک مشکل اساسی با خانواده این فرد یا خانواده خودتون داره. انتظار اولیش اینه. دوم، یکی از برگه هایی هست که عجله کردن رو کنار بگذارید. اینکه شما در مورد بعضی از چیزها هیجان و شوق و ذوق دارید خب دوست داره، ولی اینکه عجله میکنید در مورد برخی از موضوعات خورده اذیتش میکنه یا میدونه به ضرر این ارتباطه. از همه مهمتر پیدا کنید دوست منفی رو، انرژی منفی رو، کاراکتر منفی رو که باعث شاید سردی ها حالا شده باشه، چون انگار یک مدتی هست، شاید چند هفته‌ای هست که این ارتباط شاید اون کیفیت اولیه و اون عشق اولیه رو از دست داده و سر چیزای خیلی ساده‌ای که اصلا هیچ و پوچ بوده با هم بحث کردید. پیدا کنید، انتظار داره، باید پیدا کنید اون آدمی رو، اون انرژی منفی رو که الان داره انقدر سنگینی ایجاد میکنه. و در نهایت تصمیم خودش در مورد این ارتباط این هست که برای این ارتباط طی وعده زمانی یا 3 ماه یا 3 فصل آتی یک سری کارهای بزرگی رو انجام بده و یا برای رسمی کردن اون، جدی کردن اون، از افراد دیگر یا یک نفر دیگری که سن بالایی داره، قدرت بالایی داره، توان بالاتری داره استفاده کنه. پس طی 3 ماه یا 3 فصل آینده شما قدم‌های جدی از ایشون رو می‌بینید. یعنی با تمام مشکلاتی که الان هست یا موضوعاتی که حالا پیش اومده، انگار فرد عاطفی شما تصمیمش این هست که این ارتباط رو قوی‌تر کنه یا جدی‌تر کنه یا در مورد احساسات حقیقیش بگه تا این ارتباط رو بتونه به یک نقطه‌ای برسونه. حالا با هم در این کارت‌های اوراکل ببینیم که پیشنهاد کارت به شما چه چیزی هست. اینکه آیا شما برید دوست منفی رو پیدا کنید یا نه این آدم رو کنار بگذارید، به خاطر اینکه با این آدم بودن منوط بر این هست که حتما یک مهاجرتی هم انجام بشه. اول از همه باید بدونید صبوری شما در این ارتباط میتونه نتیجه خیلی خیلی خوبی رو بده، چون یکی از کارت‌هایی رو میبینیم که آدم خجالتی مقابل شما هست، ولی بدونید این آدم تمامی صبر شما رو میتونه به نوعی براتون تبدیل به یک چیز مثبتی کنه، یک چیز گرانبهایی هست، یک هدیه گرانبها خواهد بود این ارتباط. و اگر صبر داشته باشید مشکلات بودجه، پول، دادگاه، مسائل خانوادگی و خیلی از این مسائل میتونن حل و فصل بشن. اما اگر از این فرد دور بشید
باید بدونید که خیلی زود متوجه میشید که اگر کمی استقامت می‌داشتید شاید این رابطه باب میلتون میشد. نه متوجه میشید که شاید حساسیت هایی که دیگران به ذهن شما القا کردن حساسیت هایی بودن پوچ و توخالی، در حالی که اگر به این رابطه زمان بدید، فرصت بدید و صبر کنید، دقیقاً همون رابطه قیمتی و با ارزشی میشه که مثل یک الماس 1000 ضربه بهش خورده، 1000 آسیب دیده، ولی قدرتش و ارزشش خیلی بالاتر رفته. بدین شکل شامل تفاسیر برگه های فال احساسی شما هم از این کارت در حال حاضر بوده.